سلام و درود به همگی. ایشالله حال دل همتون خوب باشه. تو این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه کوکی فندقی شکلاتی رو واسه شما آموزش بدم. ایشالله باب میل همتون باشه. دوستان اگه برنامه‌هامون کلیپامون مورد توجه و مورد استفادهتون قرار بگیره، خوشحال میشم که لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو فشار بدید و از نظرات و پیشنهادات خودتون ما رو در بهتر شدن برنامه‌مون کمک کنید. با همدیگه میریم شروع کنیم. مواد لازم کوکی شکلات فندقی: شکلات 60% فرهمنده که این باید تلخ باشه. اگه شیرینی شکلاتش بیشتر باشه 100% کوکیاتون تو فرد ول میکنه. و فندق ایرانی، آرد، تخم مرغ، شکر سفید و کره نیوزلندی. با همدیگه شروع میکنیم. ابتدا کره رو میریزیم داخل پاتی. و بعد اون شکر رو بهش اضافه میکنیم و با دنده دو میکس میکنیم. اونقدر اجازه میدیم دستگاه کره و روغن رو بزنه که قشنگ روغن و کرمون پوک بشه. عجله‌ای به تخم مرغ دادن به هیچ عنوان نداشته باشیم، چون با اول باید شکر و روغن، یعنی روغن که کره، قشنگ باید پوک بکنه، بعد تخم مرغشو بهش اضافه کنید. اگه پوک نکرده تخم مرغشو بزنید، عجله‌ای کار کنید، موادتون از فصل سفت‌تر و زحمتتون هدر میره. حتما کره‌تون خنک باشه، از یخچال در بیارید. کره نرم شده استفاده نکنید، چون کره بر گرما حساسیت داره، سریع خودش نرم میکنه. اون باید 2-3 وعده ته پاتیلمون رو در بیاریم تا دستگاه بزنه کوله های کره رو قشنگ باز کنه تا موادمون خمیرمون پفکی بشه. حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، چون قراره خیلی ویدیوهایی بی‌نظیر رو واسهتون بارگذاری بکنم که حتما اونا رو ببینید و ازش جا نمونید. خیلی از خانوما و آقایون خونه‌دار مشکل باز کردن خمیر خشک تو خونه رو داشتن، چون ما با خمیر خشک آبدار استفاده کرده بودیم توی جلسات قبل، واسه آلمانی یا واسه تارتبیان یا نمیدونم بقیه جنس‌های خشک.
مشکل باز کردن خمیر و نرم کردن خمیر رو داشتم. به اطلاع این دوستان برسونم که توی جلسات بعدی حتما من یه ویدیو آموزشی از طرز تهیه خمیر خشک فوری واسهتون میذارم که دیگه دوستان مشکل یخچال گذاشتن خمیر رو نداشته باشن. یعنی یخچال از خمیر خشک رو همینجوری که حاضر کردن همینجوری هم استفاده کنن و دیگه نیاز به چرخ گوشت هم خونه نداشته باشن. چون خیلی ها بهم پیغام گذاشته بودن که از چرخ گوشت خونه استفاده کنن که من همچین پیشنهادی بهشون نمیدم، چون چرخ گوشت‌های خونه موتوراشون ضعیفه. 100% شک نکنید موتور چرخ گوشت رو میسوزه. به خاطر همون تصمیم گرفتم یه خمیر خشک فوری و اسرع وقت واسه شما حاضر کنم که این مشکل رو واسه شما حلش کنم. خب دوستان دقت کنید، مایه‌مون داره میچسبه به دیواره‌های پاتی و ما باید یه سری بهش آبکن بندازیم و اینا را از کف دیوارا بکنیم تا کله‌هاش باز میشه. همین روال رو حداقل تا 10 دقیقه تا 15 دقیقه ادامه میدید تا موادتون قشنگ کوچ کنید. میزنیم اجازه میدیم تخم‌مرغ‌ها رو بخوره، بعد دوباره دوتا حداقل 4-5 بار کف پاتیلمون رو با پاپکن در آوردیم که قشنگ مایه‌مون خوب کرد. یه چیزی هم که یادم رفت به شما بگم، این شکلات هایی که به شما نشون دادم اونا رو با دستمون باید خوب بشکنیم و بعد استفاده کنیم. هر شکلاتی رو 4 تیکه 5 تیکه همون با دستمون فشار بدیم خرد میشه. این کوکی پندقی یکی از کوکی‌های خوشمزه است. نزدیک به 10 مدل ما کوکی قراره واسه شما آموزش بدم، از کوکی پنیری، کوکی حبیب، کوکی‌های ریز، حداقل 10 مدلی میشه. که ایشالله مورد پسند همتون قرار بگیره.
کره به گرما حساسه و زود آب میشه. حتما از کره یخزده استفاده کنید. تخم مرغی هم که استفاده میکنید حتما خنک باشه. تخم مرغمون تموم شد. یه بار دیگه تهشو در میاریم بعد تخم مرغ که اگه جایی مخلوط نشده باشه قشنگ مخلوط بشه. خب حالا بقیه وسایلش رو بهش اضافه کنیم. اول آردش رو میریزیم. ماشینم دستکارم می‌ذاریم دنده یک که موقع زدن آرد بیرون نپاشه. کم وانیل، نمک، همه اینا رو اضافه کردیم توی آردم از قبل الکش کردیم. شکلات ها رو دقت کنید، اندازه های خورد شده شو نگاه کنید. همینجوری که شما با دست فشار بدین شکلات ها میشکنه. حتما از شکلات تلخ استفاده کنید، 60% یا حتی از 60% به بالا استفاده کنید، چون اگه شیرینی داشته باشه داخل ول میکنه، شکلات ها سریعتر آب میشن. فندقمون هم که فندق ایرانی درجه یک، فندق خام استفاده کنیم نه شور. دستگاه اونقدر میزنه فقط مخلوط، بیش از اون نباید بزنه. خب خمیرمون حاضره. بازش میکنیم، خالی میکنیم توی دیس و یه شب داخل یخچال استراحت میدیم تا قشنگ یخ بزنه تا بتونیم اینو اسکوپ بزنیم. حالا میریم که بقیه کارونه رو با هم دوستان خمیرمون رو خالی کردیم توی دیسامون. قبل از اینکه خالی کنیم حتما خمیر رو یه زیر رو بکنید داخل پاتیل تا قشنگ مخلوط بشه، چون سرعت میکسرمون بالاست. اگه زیاد بزنه خمیرمون تسمه میشه، به خاطر همون باید با دستم یه کمکی بهش بکنیم تا خمیرمون زیر رو بشه. حالا این خمیرامون رو انتقال میدیم داخل یخچال، میذاریم یه شب استراحت بکنیم تا قشنگ یخ بزنه تا بیاریم اسکوپ بزنیم. خب دوستان همینجوری که میبینیم کوکیامون یه شب داخل یخچال استراحت کرد، یخ کرد. بعد یخ زدن اومدیم داریم اسکوپ میزنیم. حالا اگه توی خونه اسکوپ هم نداشته باشیم با یه گاشو میتونین همین اندازه گردش کنین
و داخل سینیاتون بچینید. خب کوکیامون حاضره، با هم دیگه میریم انتقال میدیم به فر. خب دوستان کوکیامون حاضره، کوکی فندقیامون با هم بندازیم فر. این هم از کوکی‌های فندقی. این هم از نتیجه کارم.